آقا من از نظرم دفاع میکنم حتی به غلط. جمعیتی شما بیاین داخل همون جای قبلی. سلام علیکم. من میام بیرون داخل. میخوایی من سپرایز کنی؟ چی شد؟ من میخوایی سپرایز کنی؟ چه تولد؟ 55 تولدم. از الان میخوایی بگیری تولدم؟ جودم زحمتی کشم. یه سنه فکر کردم که 50 شد من موعد قسط بانک بود. وای. آره دیگه آقا زندگی مردم همینه. حالا من مجردم ولی خب بازم فشار اقتصادی تو بالا دیگه مردم درس دارم برابری نه خیر اتفاقا من خیلی فشار اقتصادی زندگیم پای خودمه. اگه من فردا بخوام برم یه روزی بر فرض نهاد بخوام برم خواستگاری اصلا میپرسن چی داری؟ خب درسته. شما نمیپرسید خانم چی دارن؟ نه من برام نیست. بعد بگید من مثلا جواب نمیدم مشکل نداریم؟ نه براش میخوام. ایوه؟ آره دیگه. شروع کنیم؟ صدا از سیما نیسته. الان اینو نمی‌خواید دوباره استارتش بکنید؟ نه نمی‌خوام. اوکی. الان زبطه؟ سبز بال سبز. آماده ای؟ داداش بگم سبز. نه نمی‌خوام. کورنگی نداری باش. شما که نگین آبی فسفوری. خب دو تا آب بزنید. به تناسب اشاره صدا رو ضبط کن. ایش. خب بریم. سبز. 3 2 صدای ناهنجار. درود بر شما. ما امروز اومدیم اینجا تا درباره یه مبحث به اسم تبعیض جنسیتی بعد از طلاق صحبت کنیم. درسته؟ بله. و من شروع صحبت رو میسپارم به خانم رؤوفی تا برامون بیشتر صحبت کنم. خیلی ممنونم از شما. خب ما اینو تو جامعهمون داریم میبینیم دیگه. بخوام به ابتدایی ترین مسئلهش اشاره کنم، جریان این هستش که خانومی که طلاق میگیره عنوان خانم مطلقه رو میگیره، در حالی که آقایی که جدا میشه حالا هستش ولی محدوده که بخوام بگن آقایی که مطلق است، در واقع میگن آقایی هستش که مجرده. و خب همین عنوانی که به خانم میدن خانم مطلقه خودش کلی بار منفی داره، کلی پشتش دیدگاه‌های منفی و گاردهای اجتماعی وجود داره. شما در این زمینه نظری دارید؟ برای آقایون هم خب همچین فضایی وجود داره. اگه واژه مطلقه براشون به کار نره خب طبعاً هست مسائلی که بخوان بهش فشار بیاره. چجوری؟ اینجوریه که مثلا یه آقایی که از خانومش جدا شده میره خواستگاری، درست؟ بله. بعد اولین چیزی که والدین عروس از داماد آیندهشون میپرسن اینه که آقا شما یک بار طلاق گرفتی، چرا؟ خب حتما مشکلی داشتی و چه تضمینی میدی که این مشکل دوباره برای دختر ما تکرار نشه؟ و خب این یه هفخانیه برای اون فرد که باید طیش کنه تا به مقصدش برسه. درست میفهمید، ولی مسئله اینجاست که آقایی که جدا شده به خودش این اجازه رو میده که خواستگاری خانومی بره که ازدواج نداشته. درست. در حالی که خیلی محدودن خانواده هایی که به پسرشون که ازدواجی نداشته این اجازه رو بدن که بره خواستگاری یه خانم مطلقه. درسته، فرمودین محدودن ولی خب وجود داره. خیلی کم تو جامعه ما کمه تعدادشون. این گارد منفی وجود داره. آقایون نهایتگاردی که وجود داره اینه که میرن با خانم سابق اون آقا صحبت میکنن، آقا چرا جدا شدین، دلیلش چیه؟ ولی اینو یک عیب نمیبینن که آقا این آقا دیگه نمیتونه ازدواج کنه. ولی برای خانوم این گارد بیشتر هستش، ازدواج داشته، نه ما نمیپذیریم همچین چیزی. درست، میتونیم بگیم فراگیرتره ولی اونجوری نیست که مطلق همچین قضیه باشه. مثلا بخوام مثال بزنم، نمیخوام دفاع کنم و اینجوری که یه خانومی از همسر سابقش جدا میشه، علت طلاق چی بوده؟ همسر اون خانم معتاد بوده. درست. یه دلیل قانع کننده است و این نمیشه یه دلیلی باشه که اون خانم حتما ویژگی بدی داشته. ولی این دید هست نسبت آره این دید هست شده، که خانم جدا شده. چرا جدا شده؟ الان اصلا این خانومی که جدا شده چرا؟ حتی میتونیم به این مسئله اشاره کنیم خانومی که جدا میشه و تصمیم میگیره زندگی مستقل از خانواده داشته باشه، باز گارد نسبت به این خانم خیلی بیشتره. مثلا چرا این خانومی که جدا شده چرا الان داره تنها زندگی میکنه؟ حالا بخوایم از همین نظرم بریم جلو، دیدگاه اجتماع، این خانومی که جدا شده میخواد زندگیشو از نو شروع کنه، سر کار بره، ولی انواع پیشنهادها رو دریافت میکنه. حالا طبق چیزایی که من خوندم بیشترین پیشنهادات ازدواج موقت به خانم‌های مطلقه داده میشه. متوجه. بله. و خب خانومی که میخواد بره سر کار و یه زندگی سالم داشته باشه
با انبوهی از این پیشنهادات حالا نادرست مواجه میشه. در این زمینه هم شما صحبتی دارین؟ من میخوام یه بحث جدی‌تر و فراگیرتر رو پیش بکشم. بحث اقتصادیش، حالا من خودم چون یکم رشتم به اقتصاد مربوطه خیلی توی این چیزا کنکاش میکنم، ولی عرض کنم خدمتتون که وقتی یه جدایی پیش میاد، خب به نظر من توی وضعیت نابسامان اقتصادی الان ضرر مالی آقا بیشتر از خانم. وقتی طلاق پیش میاد اموال فرد نصف میشه، یا اگه توی ایران باشه که خب قانون مهریه بیاد وسط، باید یه مبلغ هنگفتی رو پرداخت کنه، حالا اگه چه 14 تا سکه باشه چه 1400 تا سکه. خب به قول معروف وسع فرد به همون چیزا بستگی داره. ولی خب حرف من این نیست که خانم از این قضیه مبراست، نه، هستن خانمایی که تو طول زندگی مشترکشون خانه‌دار بودن و بعد از جدایی نمیدونن چجوری اون هزینه‌های خودشون رو پرداخت کنن و توی چالشی گیر میکنن و میشه اشاره کرد حتی به این مبحثی که جدیداً باهاش شوخی میکنن، حتی چی میگن بهش، این قضیه تیبادو. بله. هستن کسایی که میان ازدواج میکنن تا بخوان با اون سودی که از جداییشون به دست میارن برن تیبادو بخرن. البته این شوخیه و بسیار شوخی بدیه و باید باهاش برخورد کرد. قطعاً. ولی حالا بخوایم از دیدگاه دیگه بهش نگاه کنیم، آقایون بعد از طلاق هم زمینه اینو دارن که سر کار میرن. درست. ولی خانم‌هایی هستن که به خاطر محدودیت‌های همسرشون، خانم میخواد بره سر کار ولی محدود بوده، با فضای کار آشناییتی نداره، بعد از اینکه جدا میشه این خانم دیگه هیچ پشتوانه‌ای نداره و داریم خانم‌هایی که حتی پدرانشون هم حمایتشون نمی‌کنن، یعنی زندگی کاملا پای خودشونه و این مهریه میتونه یک نقطه آغازی باشه برای زندگی جدیدشون. کاملا میتونه درست باشه. آره. چون یه چیز نسبیه، نمیشه یه چیز نمیشه مطلق و بهش چپوند به قول دوستان معروف. ولی خب آره دیگه، این یه نمونه از مباحث تبعیض جنسیتی بعد طلاق بود تو جامعه فعلی ما و امیدوارم که تا پایان این ویدیو تبعیض جدیدی به وجود نیاد. ممنون که نگاه کردید. تمیز آقا.